تیتر اول امشب: نتایج نظرسنجی ایسپا. بیشتر شهروندان ایرانی مطلع از انتخابات آمریکا معتقدند ترامپ دوباره پیروز خواهد شد و نتایج انتخابات تأثیر زیادی بر ایران خواهد گذاشت. فرودگاه سنگاپور، یکی از بهترین‌های جهان، هشدار داده با ادامه کرونا آینده خوفناک در انتظار صنعت هوانوردی است. و ادامه جنجال بر سر محرومیت آل کثیر. درک متفاوت شماری از کاربران ایرانی از مفهوم نژاد پرستی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. پیش از شروع برنامه اجازه بدید این بخش خبری رو با تصاویری زنده شروع کنیم. بیش از 150 نفر از خانواده‌های جانباختگان پرواز 752 تهران کیف امروز در 9 شهر دنیا جمع شدند. آنچه می‌بینید تصاویر زنده است از این مراسم. خواسته اونها محکومیت حکومت ایران در سازمان ایکائو، انتشار هرچه سریعتر اطلاعات مربوط به ساقط شدن هواپیما و نقشه راهی برای رسیدن به حقیقت و عدالت عنوان شده. بخش از این مراسم به صورت زنده ببینید. پرواز شماره 752 هواپیمایی بین‌المللی اوکراین یک پرواز مسافربری از تهران به مقصد کیف بود که هدف شلیک پدافند هوایی سپاه پاسداران قرار گرفت و تمام سرنشینانش کشته شدند. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اول بریم به مونتریال، یکی از 9 شهری که این مراسم در اون در حال برگزاری است. همکارم محمد تاج دولتی از این شهر با ماست. محمد، از مراسم بهمون بگو. همونجور که ملاحظه می‌کنید پشت سر من 25 تن از اعضای خانواده‌های قربانیان هواپیمای اوکراینی اینجا جمع شدند در مقابل ساختمان مرکز بین‌المللی هوانوردی غیرنظامی، همون مرکزی که در دنیا وظیفش بررسی چگونگی حوادث هوایی هستش و اون گله و درخواستی که این خانواده‌های قربانیانی که یک ساعت پیش من باشون صحبت می‌کردم تک تک دارن اینه که چگونه هستش که این سازمان بین‌المللی بعد از 9 ماه که از این فاجعه گذشته و تحقیقاتی که انجام شده و جعبه‌های سیاه هواپیما که بازخوانی شده چرا هنوز گزارشی ازش داده نشده، گزارش دقیقی داده نشده. اینجا یک پتیشنی رو هم گذاشتن برای اینکه افراد امضا بکنن و بخوان این رو بدن به این سازمان، به مسئولان این سازمان در جهت درخواستشون برای دادخواهی و انتشار جزئیات گزارش. در شهر مونترال همونجور که در قسمت‌های دیگه برنامه هم اشاره کردم، شیوع موج دوم کرونا باعث شده که شهر تقریباً تعطیل باشه و هیچ تجمعی نتونه برگزار بشه. به همین دلیل این برنامه ویژه اینجا اجازه گرفته شده که فقط اعضای خانواده‌های قربانیان اینجا باشن. پرده‌ای رو که پشت سر من می‌بینید عکس تمام قربانیان این فاجعه هستش. بعضی از افراد اینجا قاب عکس‌های عزیزانشون رو که در این فاجعه جانشون رو از دست دادن در دست گرفتن. وقتی که پیش از این برنامه با چند تن از این افراد صحبت می‌کردم، همچنان اون غم روز اول، اون خشم روز اول همچنان در چشم‌هاشون و در لحن کلامشون همچنان بعد از 9 ماه موج میزنه، چون معتقد هستن که هنوز به دنبال حقیقت هستن و تا حقیقت این ماجرا گفته نشه دادخواهی انجام نخواهد شد. ممنونم از تو. محمد تاج دولتی از کانادا با ما. بازم تصاویر زنده داریم از این مراسم، اجازه بدید بخشای از اون رو بشنویم. نیلوفر صدر، brother and sister، زینب اسدی لاری، محمد حسین اسدی لاری، شهاب رعنا، ارشیا ارباب بهرامی، اولنا ملخووا، محمد رضا کدخدازاده، محمد امین بیروتی، مهدی محمدی، فرشته ملکی، صدف حاجی آقاوند. تصاویر زنده رو می‌بینید از مراسمی که در 9 شهر مختلف دنیا به یاد قربانیان هواپیمای 752 خطوط هوایی اوکراین در حال برگزاری است. تعدادی از مسافرانی که جانشون رو در این حادثه از دست دادن رو همه الان ذکر کردن.
نتایج یک نظرسنجی که توسط مرکز افکارسنجی دانشجویان ایران ایسپا انجام شده نشون میده که بیشتر ایرانیان مطلع از انتخابات ریاست جمهوری آمریکا معتقدند دونالد ترامپ دوباره پیروز میشه و نتایج انتخابات تاثیر زیادی بر ایران میذاره. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی با ما. آقای غفوری، یکم توضیح بدید در مورد این نظرسنجی، چقدر به نظرتون دقیق هست و چه اطلاعاتی به ما میده؟ والا مهمترین اطلاعی که من فکر می‌کنم جالب‌ترین بحثه اینه که توی نظرسنجی 27% از کسان مطلع، یعنی مطلعات 30%، 27% از اونها اعتقاد دوست دارن که بایدن برنده بشه، 14.5% دوست دارن که آقای ترامپ برنده بشه. اما از اون طرف وقتی ازشون پرسیده میشه که خب کدومشون به نفع ایرانه، از اون 14.5% که میگن آقای ترامپ دوست دارن برنده بشه، 8.6% میگن این به نفع ایرانه، یعنی کمتر. به همین ترتیب با فاصله 10% هم برای آقای بایدن، یعنی حدود 37% دوست دارن ایشون برنده بشه، اما 27% میگن به نفع. این خیلی نکته جالبی توی نظرسنجی که به دست اومده من نگاه کردم. در مورد روش نمونه‌گیری که خب نمونه 1600 نفر است، دایره خطاش یعنی مارجین ارورش حدود 2.5%. نظرسنجی به نظرم نظرسنجی معتبری است. ممنونم از شما آرش غفوری تحلیلگر سیاسی از واشنگتن دی سی. اجازه بدید موضوع رو از جنبه‌های جامعه شناختی هم بررسی کنیم که چرا انتخابات آمریکا برای ایرانی‌ها مهم هست. حسین قاضیان جامعه شناس باز هم از واشنگتن دی سی با ماست. آقای قاضیان، چطور می‌بینید این نظرسنجی رو و چه تصویر جامعه شناسی به ما میده؟ تصویر کلی که این نظرسنجی به ما میده اینه که به نظر میرسه مردم ایران کمتر از اون که در رسانه‌های ایرانی خارج از کشور تصور میشه یا وانمود میشه انتخابات آمریکا رو دنبال میکنن، چون 75% مردم میگن خیلی کم یا به ندرت این انتخابات رو، اخبارش رو دنبال میکنن و تنها عده کمتر، یعنی حدود 31% از مردم خبر دارن که چه کسانی کاندیدا شدن و جریانات رو به صورت دقیق تری دنبال میکنن. بنابراین اون تصوری که ما معمولا داریم در رسانه‌های ایرانی خارج از کشور نسبت به اهمیت این انتخابات برای مردم ایران آنچنان نیست که این نظرسنجی به ما نشون میده. ممنونم از شما حسین قاضیان جامعه شناس از واشنگتن دی سی با ما. تصاویر زنده داریم از مریلند و مقابل بیمارستان والتر رید، جایی که رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ در اونجا بستری هست و اونطوری که پزشکانش گفتن احتمال این وجود داره که آقای ترامپ امروز از این بیمارستان مرخص بشه. دیروز بود که آقای ترامپ برای دقایقی با خودروی ریاست جمهوری از روبروی همین طرفدارانش که الان تصاویر زنده‌اش رو می‌بینید از این خیابان عبور کرد که مورد انتقاد بسیاری در سمت مخالف آقای ترامپ قرار گرفت که با توجه به اینکه همچنان او به ویروس کرونا آلوده هست نباید که با خودرو به بیرون از بیمارستان میومد. تصاویر زنده رو میبینید از بیرون بیمارستان والتر رید، جایی که آقای ترامپ در اون بستری هست. ساعتی پیش هم گزارش شد که سخنگوی کاخ سفید هم خانم مکننی به ویروس کرونا مبتلا شده. بهترین فرودگاه جهان یعنی فرودگاه سنگاپور میگه با این وضعیت شیوع کرونا آینده تیر و تاری در برابر خودش میبینه. با کاهش شدید سفرهای هوایی این وضعیت دامنگیر همه صنعت هوانوردی شده. مسافرت هوایی و سایر مشاغل وابسته به اون در سال 2019 رشد متوسط خودش در سالهای گذشته رو داشت، یعنی حدود 5.5%. بازار صنعت هوانوردی ایران علیرغم گران شدن بلیط‌ها و مشکلات زیاد مثل خدمات بد و هواپیماهای فرسوده تا همین پارسال وضع بدی نداشت و حتی جزو بازارهای رو به رشد جهان بود. اما امسال بدترین سال صنعت هوایی در تاریخ بوده. سال هنوز تموم نشده ولی برآوردها نشون میده که ضررش به بیش از 84 میلیارد دلار رسیده. خبر بدتر این که پیشبینی یاتا میگه این وضع در سال آینده هم ادامه پیدا میکنه. یکی از آمارهایی که اخیراً ارائه شده نشون میده که 10,000 نفر توی این صنعت در همین 9 ماه گذشته کارشون رو از دست دادن و 32 میلیون شغل مرتبط در معرض خطرن. 50% درآمد خطوط هوایی هم از دست رفته. نوید قدیری انارکی خلبان و مدیر ناوگان هوایی شرکت کوستال با ماست. آقای انارکی، یک نگرانی جدی هست که طبیعتاً صنایع هوایی، مسافرت‌های هوایی، صنعت توریسم به خاطر این بحران کرونا تحت تاثیر قرار گرفته، ولی یک بحران دیگری هستش که شاید یکم دورتر به نظر میاد که اتفاق خواهد افتاد و این بدهی‌های سنگینی هستش که شرکت‌های هوایی به شرکت‌هایی دارن که در واقع هواپیماها رو از اونها اجاره کردن.
بله، سلام از خدمت شما. دقیقاً درسته. ببینید، هزینه‌های شرکت‌های هواپیمایی شامل دو بخش هستند. یکی بخشی که شرکت به صورت کامل و 100% تحت کنترل داره که اون شامل حقوق کارمندان هست، از حقوق کارمندان زمینی گرفته تا خدمه پروازی، کمک خلبان و مهمانداران و بخش تعمیر و نگهداری. برای همین که شرکت‌ها این اپیدمی کرونا شروع شد و مواجه شدن با کاهش مسافر، اولین کاری که کردن خیلی از کارمنداشون تعلیق کردن و یا اونها رو به مرخصی‌های بدون حقوق طولانی مدت فرستادن و اون نیروی انسانی هم که باقی مون شاهد کاهش حقوق 50% و حتی بیشتر شدن. این بخشی بود که در وهله اول شرکت انجام دادن، به این امید که بعد از 2-3 ماه شرایط به حالت اولیه برگرده و از هزینه‌های قابل کنترل بود. و دقیقاً همونطور که شما گفتین، هزینه‌هایی است که شرکت‌ها زیاد روی اونها کنترل ندارن که یکی از اونها و مهمترین اونها وام‌های بانکی 100,000 میلیارد دلاری بوده که شرکت‌ها برای خرید هواپیما از بانک‌ها گرفتن و بانک‌ها یک مدت 3-4 ماهه‌ای به شرکت‌ها دادن و این بازپرداخت‌ها رو به تعویق انداختن، ولی الان بعد از گذشت 10 ماه دوباره بانک‌ها هم اعلام کردن که بیشتر از این نمیتونن این زمان رو به حساب اکستند بکنن و شرکت‌ها خواستن که شروع کنن به بازپرداخت وام‌هایی که به حساب هر ماه باید به بانک‌ها داده میشد. و مسئله بعدی هم که هست مسئله شرکت‌های بیمه هست. شرکت‌های بیمه هم یک مدت زمانی رو به حساب به شرکت‌های هواپیمایی دادن که بتونن یک مقداری در پرداخت‌ها تأخیر داشته باشن، ولی به هر حال این هم الان مدتیه که شرکت‌های بیمه هم اعلام کردن که بیشتر نمیتونن صبر کنن و از شرکت هواپیمایی خواستن که شروع کنن به بازپرداخت و ماهیانه پرداخت کردن به حساب بیمه نامه‌های هواپیما. به همین دلیل خیلی از شرکت‌ها اومدن هواپیماهاشون رو اکثرا زمینگیر کردن، اونا رو پرواز نمیدن که از کاور بیمه خارجش کنن و بتونن مبلغ کمتری رو به بیمه پرداخت بکنن. ممنونم از شما. نوید قدیری انارکی، خلبان مدیر ناوگان هوایی شرکت کوستال. ببخشید که حرفتون رو قطع کردم. سپاسگزارم از شما. با ادامه شیوع کرونا در فرانسه، دفتر نخست وزیر این کشور اعلام کرده تمام میکده‌های پاریس به مدت 2 هفته تعطیل میشن و رستوران‌ها هم تنها با رعایت پروتکل‌های سفت و سخت و جدید بهداشتی میتونن باز بمونن. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست با جزئیات بیشتر. نیلوفر. بله فرداد، قبلا این موارد در شهرهای دیگه در جنوب فرانسه هم اعمال شده بود. البته به طور کامل رستوران‌ها بسته شده بودند که اعتراض‌های بسیاری رو به دنبال داشت. حالا اینجا در فرانسه قرار شده که رستوران‌ها باز باشند، تمهیدات سفت و سخت‌تری رو در نظر بگیرن، مثلا فاصله بین میزها رو تا 1.5 متر افزایش بدن، تعداد افراد کمتری رو بپذیرن، رفت آمد به داخل رستوران رو کمتر بکنن، ولی میکده‌ها هم که گفتی به طور کامل بسته خواهد بود، چیزی که باعث اعتراض بسیاری از کسانی که دارن در این صنعت کار میکنن شده، به دلیل اینکه رستوران ها و بارها جزو آخرین بخش هایی بودن که از قرنطینه در اومدن بعد از شیوع کرونا و جزو اولی ها هستن که هر بار که صحبت میشه که آمار داره میره بالا اونها قرار تعطیل بشن. اونها میگن که چطور مثلا حمل و نقل عمومی باز، مراکز فرهنگی یا مراکز خرید بزرگ همچنان بازه، ولی رستوران ها و کافه ها رو محدود میکنن. ضرر بسیار زیادی دارن از این موضوع میبینن، ولی دولت فرانسه معتقده که ریسک یا خطر ابتلای جوان ها در بارها بسیار بالاست. توی فرانسه آمار کسانی که حالا دارن مبتلا میشن به کووید و اون رو بیشتر به دیگران انتقال میدن در جوان ها بالاست و به همین دلیل بارها تعطیل شده. نیلوفر پور ابراهیم از پاریس، ممنونم از تو. امشب میخوایم داستانی از یک تکه یخ پیر و عظیم و جثه براتون تعریف کنیم که به تازگی یک تکه ازش کنده و توی اقیانوس رها شده. یخی که به تنهایی میتونه تا 7 متر خیلی از ماها رو زیر آب ببره. داستانی سرد پر از یخچال، کلاهک یخی و قندیل. امشب یخسار گرینلند رو زیر ذره بین میبریم.
اگر فرض کنیم کره زمین 2 تا کلاه داشته باشه، یکی از اون 2 تا کلاه یخسار گرینلنده. اینجا روی بزرگترین جزیره دنیا یعنی روی گرینلند واقع شده. اگر البته استرالیا رو که چون قاره است جزیره حساب نکنیم. یخسار در واقع یه حجم زیادی از یخه که به طور طبیعی طی میلیون‌ها سال تشکیل شده. یه خواهر بزرگتر هم درست اونور کره زمین داره به نام یخسار جنوبگان که میشه کلاهک یخی جنوبی. این 2 تا یخسار بزرگترین یخسارهای روی کره زمینن. حالا سوال اینه که آیا واقعا اینطوری که میگن این یخ میتونه کلک همه ما رو بکنه و غرقمون کنه؟ یخسارها از جمله همین یخسار گرینلند گاهی تکه تکه میشن و کلی نوه و نتیجه میدن. همین یه مدت پیش خبر دادن که یه تیکه از این یخسار کنده شده. اندازه این تکه تقریباً 2 برابر تبریز بود. حالا چرا این اتفاقا داره میفته و چرا باید نگران بود؟ این یخسار گرینلند 1,710,000 کیلومتر مربع وسعت داره. ضخامت این توده ها تا 3 متر هم میرسن. طی سالها برفایی که آب نشدن و روی هم تلمبار شدن این حجم رو به وجود آوردن. اگر همه این حجم یهویی آب بشه 7 متر سطح آب دریاها در سراسر جهان بالا میاد. این نمودار نشون میده که هر سال حدود 279 گیگاتن از این یخسار آب میشه. 1 گیگاتن چقدر؟ 1000 میلیارد کیلوگرم. این یعنی تقریباً 279 مکعب با ابعاد 1 کیلومتر در 1 کیلومتر در 1 کیلومتر. آب شدن این یخ‌ها هر سال 3.3 میلیمتر به آب دریاها اضافه میکنه. از سال 2002 میلادی تا الان حدود 4000 گیگاتنش وارد اقیانوس‌ها شده. اما ممکنه بگید این همه داد و بیداد فقط برای 3 میلیمتر؟ این نواحی قطبی به نوعی قطب‌های سرد سیستم هستند. اینها یخچال‌های آشپزخانه زمین هستند و وقتی این یخچال‌ها دچار تغییر میشن، تعادل کاملاً به هم میخوره. موازنه انرژی روی زمین هم به هم میخوره و من مطمئنم در آینده شاهد تغییرات غافلگیر کننده خواهیم بود. دانشمندان بهترین و بدترین سناریو رو برای یخسار گرینلند در نظر گرفتن. تا سال 2100 یعنی فقط 80 سال دیگه ان شاءالله هممون زنده باشیم، سطح آب دریاها میتونه بین 3 تا 34 سانتی متر بالا بیاد. خب خطرش چیه؟ اگر گرم شدن زمین تا سال 2050 کنترل نشه، 300 میلیون نفر دست کم سالی 1 بار در معرض خطر سیل هستند. مثلا اینجا در بریتانیا بیش از 3.5 میلیون نفر و در چین نزدیک 100 میلیون نفر. کار به جای کشیده که حتی تو اندونزی دولت تصمیم گرفته پایتختش رو از جاکارتا حدود 1000 کیلومتر جابجا و به یه شهر دیگه منتقل کنه. خب ممکنه بگید شما توی شهر ساحلی زندگی نمی‌کنید و عرق کردن یخسار گرینلند براتون مهم نیست. خبر بعد اینه که هست. ورود این همه آب میتونه باعث تغییر جریان‌های اقیانوسی و جریان‌های جوی بشه. این یعنی اینکه حتی اگر کنار ساحل زندگی نمی‌کنین، نباید خیلی به گرم شدن کره زمین و تغییرات جوی بی‌تفاوت باشید. و در مورد آخر اینکه اواسط جنگ سرد بین شوروی و آمریکا، ارتش ایالات متحده یک سامانه موشکی سری به نام اردوگاه قرن زیر همین یخ‌ها ساخت. اردوگاهی سری که انرژیش با یک راکتور هسته‌ای تامین می‌شد. ادامه این پروژه که اسمش کرم یخ بود عملی نبود و تنها چند سال بعد رها شد. اما اگر یخ‌ها آب بشن، زباله‌های هسته‌ای جا مونده از اون پروژه به اقیانوس‌ها سرازیر میشن. تنها راه حل این مسئله متوقف کردن گرم شدن زمینه. راه حلی فوری برای قطب شمال وجود نداره. تنها راه محافظت از سیستم عوض کردن رفتارمون در مواجهه با تغییرات اقلیمیه. تنها راه حل پایان دادن به استفاده از سوخت‌های فسیلیه. کارگرانی که توی معدن فعالیت می‌کردن عادت داشتن یه قناری با خودشون ببرن توی معدن. اگر آواز خوندن قناری‌ها متوقف می‌شد یا قناری‌ها می‌مردن، معدنچی‌ها متوجه می‌شدن که خطری در راهه. حالا یخسار گرینلند هم حکم قناری رو برای ما داره که داره آواز خوندنش آروم آروم متوقف میشه. 11 سال پیش در چنین روزی پارلمان تاجیکستان زبان تاجیکی رو که همون زبان فارسی به عنوان زبان رسمی کشور تصویب کرد و این روز رو روز زبان نامگذاری کرد. البته از سال 1989 زبان فارسی در تاجیکستان به رسمیت شناخته میشد، اما هنوز بعضی از روشنفکران تاجیک معتقدند که خط سیریلیک مانعی برای ارتباط با
زبان فارسی. شهزاده سمرقندی نویسنده و روزنامه‌نگار تاجیک از آمستردام با ماست. خانم سمرقندی، در خود تاجیکستان هم به نظر حتی سر این اسم هم اختلاف نظر وجود داره که آیا باید تاجیکی بگیم، آیا باید فارسی بگیم، آیا باید بگیم فارسی تاجیکی. این نزاع‌ها از کجا سر نشأت میگیرن؟ از زمانی که قانون اساسی تاجیکستان تغییر کرد و برای اولین بار زبان فارسی تاجیکی به عنوان زبان رسمی پذیرفته شد، از اون موقع تا حال این بحث ها وجود داره. الان مشاهده هایی که ما داریم اینی که دو دستگی بزرگی در تاجیکستان وجود داره که یه بخش میگن که زبان ما فارسی هست و یه بخش هم میگن که نه، زبان ما تاجیکی هست و ما واژگان رایج در ایران افغانستان رو متوجه نمیشیم. و من فکر میکنم که این بحث ها منشأ سیاسی دارند. میشه گفت که اگر در ایران ما مشکل اسلام نداشتیم یا جمهوری اسلامی نبود، شاید از این حساسیت ها کاسته میشد. زبانی فارسی الان میشه گفت که در مقابل زبان روسی قرار گرفته. انگار که در تاجیکستان زبان تاجیکی را به عنوان زبان فارسی بپذیرند، یعنی در قانون اساسی زبان فارسی بگن، اون موقع گویا که سلطه ایران رو پذیرفتن و روسیه ممکنه که ناراحت بشه و از اینجاست که این بحث کاملا سر عنوان زبان بحث سیاسی میشه. ممنونم. ولی زبان همون فارسی است و هیچ فرقی ندارد، یعنی چه تاجیکی بگیم چه فارسی بگیم یا چه فارسی تاجیکی بگیم. به هر حال وقتی یک تاجیک صحبت میکنه من به راحتی کم و بیش متوجه میشم. به گمانم تنها دشواریش برای بسیاری از ایرانی‌ها و افغان‌ها این هستش که قلمی که استفاده میشه در تاجیکستان قلم سیریلیک در واقع قلمی نیستش که ما باهاش آشنا هستیم و برعکسش هم همینطور در تاجیکستان. ممنونم از شما شهزاده سمرقندی نویسنده و روزنامه‌نگار از آمستردام با ما. بازیکن پرسپولیس عیسی الکثیر در مسابقه با تیم پاختاکور ازبکستان حرکتی انجام داد که فدراسیون فوتبال آسیا اون رو نژاد پرستانه تشخیص داده و اون رو به 6 ماه محرومیت و $10,000 جریمه نقدی محکوم کرده. الکثیر بعدش گفته همیشه این کارو می‌کرده و باشگاه پرسپولیس هم عکس‌های قدیمیش رو با حرکتی مشابه منتشر کرده. حالا بعضی از کاربران ایرانی در حمایت از اون عکسی مشابه منتشر کردن و برخی هم با انتقاد از این کار گفتن همین نشون میده که نژادپرستی چقدر در ایران گسترده است. همکارم مزدک میرزایی از تیم ورزش ایران اینترنشنال اینجا با ماست. مزدک، به نظر میاد که خیلی از کسانی که در واقع دارن از او حمایت میکنن، شاید من اشتباه میکنم ولی قصد و غرضی ندارن. واقعا نیاموختیم، خیلی از ما که در ایران هم بزرگ شدیم تا موقعی که تو ایران بودیم نیاموختیم که این حرکات تا چه اندازه میتونه نشانه‌های نژادپرستی باشه. فراد، بله، متاسفانه این اتفاق در همه جای کشورمون میفته و خیلی متوجه نیستن که واقعا دارن چه کار میکنن و چه حرفی رو به زبان میارن، چون هیچ جایی باشون برخورد نمیشه. هیچ قانونی هیچ جا وجود نداره که شما اگر به در واقع افرادی توهین بکنی چه اتفاقی ممکنه که در انتظارت باشه. در فوتبال هم به همین ترتیب هست. خاطرمون هست تیم ملی آلمان اومد به ایران در ورزشگاه آزادی و مردم فارغ از هر اتفاقی اونجاش میافتاد داشتن سلام نازی میدادن، هم در واقع همگام شده بودن با سرود ملی کشور آلمان و یه جوری داشتن به اونام توهین میکردن. اتفاق بسیار عجیب و غریبی بود که افتاد اونجا. سال 84 بود، الان سال از اون موقع میگذره، ولی متاسفانه الان در قرارداد بازیکنام هیچ جام درج نمیشه که بازیکن‌ها متوجه باشن که چیزهایی که در رسانه اجتماعی میگن، در مصاحبه‌هاشون میگن، در زمین مسابقه انجام میدن، ممکن چه تبعاتی براشون داشته باشه. اینو میخوام ازت بپرسم. در کشورهای مثل بریتانیا، در خیلی از کشورهای اروپایی، آمریکا شمالی که بالاخره اقوام مختلفی زندگی میکنن، ما صبح تا شب داریم آشنا میشیم با این فرهنگ‌ها، میدونیم که چه حساسیت‌هایی وجود داره. در ایران خب نبوده این آموزش‌ها. تو مدرسه من یادم نیست چنین چیزی به ما گفته باشن. آیا در بخش ورزش ایران در صدا سیما که خودت مدتی کار کردی هیچ اشاره‌ای میشه، گفته میشه که آقا همچین حرفی، همچین حرکاتی چه عواقبی داره؟ نه، متاسفانه هیچ جای کشورمون چنین چیزی نیست و می‌بینیم که حتی به دوستان افغانستانیمون میان توهین میکنن، حالا به عنوان فوش حتی بعضی موقع دیدیم که استفاده میکنن. فکر میکنم که خیلی کار زشتیه و خصوصا در باشگاهمون فکر میکنم این اتفاق افتاد. حالا از این به بعد باشگاه ما یه مقدار جدی‌تر بگیرن قضیه رو، یعنی بیان برخورد بکنن با بازیکنانی که این کار رو انجام میدن و اجازه ندن که این کار تکرار بشه. خب در کشور ما ممکن بود که این کار رو انجام میداده، به خاطر پسر و برادرش اتفاقی هم نیفتاده، اما رفته در این مسابقه ملی این کار رو انجام داده و این اتفاق افتاد.
ممنونم از تو. مزدک میرزایی همکارم اینجا در استودیو با ما. اجازه بدید که قبل از پایان برنامه دوباره بریم به مراسم زنده‌ای که در 9 شهر مختلف دنیا به یاد قربانیان هواپیمای اوکراینی برگزار شده. تصاویر زنده رو می‌بینید از شهرهای مختلف. ساعتی پیش هم تعدادی از کسانی که در این حادثه جانشون رو از دست دادن اسمشون خونده شد. قربانیان و بازماندگان این حادثه از مقامات کشورهای مختلف از جمله ایکائو و دولت‌های کانادا و ایران میخوان که شفاف‌سازی بکنن و بگن که دقیقاً چه اتفاقی رخ داده. خب به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. برنامه رو در یوتیوب ایران اینترنشنال تا ساعتی دیگه میتونید با زیرنویس فارسی ببینید و دنبال کنید. تا برنامه بعدی، بدرود.